بسم الله الرحمن الرحیم. سلام. امیدوارم حال دل همتون خوب باشه. بچه ها همونجوری که میبینید امروز میخوام با همدیگه این روسری 3 گوش دستمال سر رو ببافیم. ببینید طریقه قرار گرفتنش رو سر نگاه کنید. این رو سر این عروسک من سایز کوچیک بافتم. این زیر دکمه میخوره به این صورت، این پشت و این قسمت پشته که فوق‌العاده زیبا و قشنگه و این قسمت کامل رو سر میخوابه. برای قبلش بچه من اندازه ها رو بگم. ببینید اینجا برای جا دکمه من اینجا 3 سانت هستش. قدش تا وسط تا خط مرکز اینجا 29 هستش. این خط اینجا که میشه بالای سر قرار میگیره اینجا 13 سانت هست و این خط پایین اینجا ببینید اینجا 24 سانتی متر هستش. خب بافت رو من با کانوای چلسی بافتم و قلاب شماره 4.5. خب 1 کلاف کافی هست، یه کوچولو هم اضافه میاد برای این سایزی که من بافتم. ببینید به این شکل رو سر که قرار میگیره این پشت سر این قسمت با دکمه بسته میشه و به این شکل کلاه روی سر قرار میگیره و کامل این قسمت روی سر میخوابه مثل سر عروسک. اما در مورد بافت ببینید بچه بافت رو ما شروع میکنیم. بافتمون بافت شیاری هستش. بچه‌هایی که از کانوای ظریف‌تر دارن استفاده میکنن یا قلابشون ظریف‌تر هستش، من اندازه ها رو گفتم. پس اینجا رو به اندازه 3 سانت باید زنجیره بزنن. خب من اینجوری بزنم که زنجیره اول رو راحت بتونم بشکافم. با این کانوا و این قلاب زخامت دست من 6 تا زنجیره شد 3 سانت. 1 2 3 4 5 6 تا زنجیره. شروع میکنم از زنجیره دوم داخل تمام این زنجیره ها رو پایه کوتاه میزنم. ببینید پس من 6 تا زنجیره میزنم از زنجیره دوم پایه کوتاه میزنم توی رج دوم. پس من باید 5 تا پایه کوتاه داشته باشم. بچه نکته بافت اینه که این تعداد پایه ها حتما باید فرد باشه. این نکته رو رعایت کنید. یه زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. بافت شیاری هستش. داخل کانال آموزشش رو گذاشتم، میتونید ببینید. اما برای بافت ببینید من این زنجیره رو نمی بافم، پایه اول رو هم نمی بافم چون این زنجیره خودش پایه اول محسوب میشه. از پایه دوم شروع میکنم، 5 تا پایه می بافم. ببینید 3 4. دقت کنید بچه ها، 5مین پایه من این گوشه قایم شده، شما باید این رو هم ببافید. دوباره 1 زنجیره میزنم، کار رو برمیگردم. این زنجیره همون پایه اول منه که نمی بافمش. از پایه دوم 1 2 3 4 و 5 تا پایه میزنم. این برای قسمت اولش هستش که این رو به طول 3 سانت ببافید. پس اینجا 3 در 3 بشه. یه زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. بچه یه رج دیگه من ببافم. سعی کنید بافتتون رو از سمتی شروع کنید که این نخ نیستش، این نخ اول نیست و حواستون به بافت باشه. پس بافت رو از این ور شروع میکنم. یه زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. این سمت قراره بشه بالای سر من یا جلوی روسری من. خب بافت به همین شکله. ببینید این زنجیره پایه اول رو رها میکنم، میام پایه 2 و 3 رو میبافم.
به این پایه در از سوم یا این قسمت چهارم، چون اینجا 5 تا پایه داشتم دیگه، 2 تا پایش رو بافتم. به این سومین پایه که میرسم اولین پایش رو میبافم، تو این حفره یک زنجیره میزنم و یک پایه میبافم. بچه بافت مثل این قسمت مثل بافت هدبند شب یلداییمون هستش که گفتیم که میتونیم توی حالا تو رنگای دیگه هم استفاده کنیم. خب بعد از این 2 تا پایه آخر رو هم میبافم. پس من 5 تا پایه‌ای که داشتم، پایه وسطم رو یک پایه، یک زنجیره، یک پایه زدم. یه زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. ببینید الان من میخوام این قسمت پایین رو ببافم، اینجا رو ببافم. این قسمت هر رج یه دونه داره اضافه میشه که این برم پهن بشه و این قسمت نوک‌تیز بشه. بچه هایی که مبتدی هستن دقت کنن، بچه هایی که مبتدی هستن و قرار بافت رو گم کنن، این زنجیره رو علامت بزنن. پس زنجیره اینجا رو ببینید، بافتی که یک پایه زنجیره زدم، زنجیره رو با این علامت میزنم. یه زنجیره میزنم، کار رو کامل برمیگردونم. ببینید پس قسمت پایین گفتم از این ور شروع کنید، سمتی که نخ هست قسمت پایین روسریتون هستش. از این سمت که میخواید شروع کنید، یه زنجیره رو که میزنید پایه اول رو هم ببافید بچه ها. وقتی این کار رو ببافید از این ور یک پایه اضافه میشه و این قسمت پایین روسری تشکیل میشه. خب شروع میکنم، تعداد پایه ها رو میزنم. اینجا دقت کنید بچه ها جون، به این یک پایه، یک زنجیره، یک پایه که میرسم، پایه ها رو میزنم، زنجیرم تو لپ پشتی مثل پایه میزنم. بافت رو میبافم تا انتهای رج. ببینید به این شکل. آخرین پایه این گوشه رو هم میبافم. یه زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. این قسمت بالای روسری من هست. خب پس اینجا یک پایه رو باید رها کنم. خب از پایه دوم بافت رو شروع کنم. 1 2 3. من رج اول 2 تا پایه زدم، به پایه وسط رسیدم، این رج 3 تا پایه زدم. بچه ها یا نشونتون رو داشته باشید، این میشه پایه وسط. به این پایه که میرسم یک پایه، یک زنجیره، یک پایه میزنم. بعد دوباره ادامه میدم. ببینید اینجا الان من یک پایه بیشتر رج قسمت اول دارم، 2 3 و 4 تا پایه. خب حالا یک زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. قسمتی که نخ هستش که میشه پایین روسری من، داخل اولین، بعد از زنجیره داخل اولین زنجیره پایه رو میزنم. بافت پایه رو ادامه میدم. ببینید این پایه و زنجیره رو هم میزنم. بچه ها میتونید علامت رو نگه دارید، علامت اینجا رو هر رج روش بذارید، یا اینکه میتونید حواستون باشه. الان من رج قبل 3 تا پایه زدم، به این وسط رسیدم، رج تموم شد، یه زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. ببینید این قسمت بالای روسری من هست. پس قرار شد قسمتی که برای بالای روسری هست و من نخ رو ندارم، پایه اول رو نبافته برم روی پایه دوم. این رج پس 4 تا پایه باید بزنم، یا اینکه بچه ها بازم میگم این نشون رو داشته باشید. 4 تا پایه رو باید بزنم. به این پایه وسط که میرسم یک پایه، یک زنجیره، یک پایه. بافت رو ادامه میدم. بچه ها بافت تکرار هستش، یعنی شما هر رج باید، یعنی این بافت رو باید توی 2 رج تکرار کنید. رج روی کارتون میشه چی؟ به این پایه وسط که میرسید یک پایه، یک زنجیره، یک پایه. رج پشتم که میرسید
کار رو برمیگردونید اول رج باید این پایه رو ببافید. وقتی به این 3 تا پایه میرسید، ببینید به این 3 تا پایه میرسید، هر پایه رو باید خودش بزنید که اینجا حالا یک پایه، منظورم همون یک پایه، یک زنجیره یک پایه است. این زنجیره رو هم باید از لپ پشتی ببافید. بافت تکرار هستش، ببافید تا به اندازه حدوداً 22 تا 23 برسه تا بیایم برای مرحله بعدی بافتمون انشاءالله. ببینید کار رو برمیگردونم دوباره. اینجا لبه بالایی نخ ندارم، پایه اول رو نمی بافم. خب بریم برای قسمت بعدی. خب بچه ها بافتم رو ادامه دادم خب تا این قسمت 28 سانت شد. الان یه چند رج میخوام این قسمت رو ساده ببافم، مثل این کاری که اینجا انجام دادیم، اما خیلی کمتر، به این اندازه نه. خب برای اینکه این کار ساده قرار بگیره، من این قسمت به اینجا که میرسم دیگه پایه اضافه نمی کنم و مثل رجهای برگشتم فقط پایه میزنم به این شکل تا به اینجا برسم. وقتی که به اینجا رسیدم دقت کنید بچه ها، مثل بافتای قبلیم اینو میبافم، این آخرین پایه، این گوشه، این پایه اینجا رو هم که توضیح دادیم میبافیم، یک زنجیره، کار رو برمیگردونیم و از همین پایه اول بافت رو شروع میکنم. اینجا هنوز بافتش بچه ها ادامه داره. بافت رو میبافم تا به انتها برسم. اینجا رو دوباره نمی بافم تو راه برگشت و برمیگردم تا اینجا. وقتی بافت رو بافتم دوباره به این سمت رسیدم. بچه اینجا دیگه خط قرینه من هستش، میخوام این خط وسط باشه بره کوچیک دوباره کم بشه. بچه هایی که از کاموای ظریف استفاده میکنن یه راه دیگه برن و برگردن، اینجا رو نبافن و ردیف بعدشون بشه این قسمت وسط یا حالا خط تقارنشون. برای بافت این قسمت ببینید من این آخرین پایه رو میزنم، این پایه اینجا رو هم که میزنم 2 تا زنجیره میزنم، کار رو بر میگردونم و از این اولین پایه اینجا بافت رو شروع میکنم. دوباره بافت رو میبافم، میرم و بر میگردم، دوباره اینجا کار هست. بچه ها فعلا اینجا رو نمیبافیم دوباره تو این رج. خب بچه من بافت رو رفتم اومدم، ببینید اینجا همینجور ساده داره میاد پیش. میایم اینجا همونجوری گفتم اینجا خط وسط هست یا خط تقارن من هست. الان میخوام از این رج این قسمت رو کم بکنم. میام این آخرین پایه رم میبافم، کار رو با یه زنجیره برمیگردونم. پایه اول رو نمیبافم، این پایه و این پایه ببینید این پایه رو نبافتم، این پایه رو به قلاب میگیرم، پایه بعدی رو هم به قلاب میگیرم، این 3 تا رو با هم یکی میکنم. دوباره بافت به صورت ساده لپای پشتی بافته میشه، میرم تا آخر رو برمیگردم. ببینید اینجا داره دیگه کم کم میخوایم کمش کنیم. خب بچه ببینید پس بافت رو میبافم، به این آخر میرسم، این آخرین پایه اینجا رو هم میبافم. از این رج به بعد بچه این کار تکرار است اینجا. خب هر رج به اینجا که میرسیم یک زنجیره میزنیم، کار رو بر میگردونیم، این پایه رو نمیبافم، اینو نمیبافم، این پایه و پایه بعدی رو با هم یکی میکنم. بعد شروع میکنم دوباره تو لپ‌های بعد پشتی
دونه دونه بافت پایه هام رو میزنم. ببینید بافت داره به این صورت دیگه جمع میشه. اینم قرینه میشه. بافت رو میبافم، به آخر میرسونم، برمیگردونم. میخوایم از این رج این قسمت رو کم بکنیم. خب بچه ها ببینید من بافت رو به صورت برگشت بافتم تا به اینجا رسیدم. از این رج میخوایم این قسمت رو هم کم بکنیم. یا بچه ها این قسمت رو با نشون بیارید یا اینکه خودتون بافت رو پیدا کنید. من تعداد پایه ها رو دارم. ببینید اینجا بافت که بیاد این میشه وسط. خب حالا شما میتونید هر رج این بافت رو که بافته بودید این نشون رو بیارید با خودتون. این نشون رو بیارید با خودتون. خب بچه های مبتدی، حالا به این جا که میرسم ببینید این بافت نشون من هست، وسط من هستش. اینجا پایه اول رو میگیرم، پایه دوم رو رها میکنم، پایه سوم رو میگیرم، این ستا رو با هم یکی میکنم. ببینید پس از این رج این قسمت داره کم میشه. ببینید اینجا بافت رو میبافیم تا به انتها برسیم. ببینید اینجا رو میتونید بچه ها نشون بذارید که گمش نکنید. اینجا رو خب میبافیم، به انتها میرسیم. خب بچه بافت دوباره به آخر رسید. ببینید من این دونه آخر رو میبافم، اینجا رو میبافم، این دونه رو یه زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. دوباره این پایه رو نمیبافم، از این پایه اولی رو میبافم و بعدی این ستا رو با هم یکی میکنم. بافت رو ادامه میدم تا رجم به انتها برسه. ببینید دونه دونه از لوپ پشتی میبافم. اینجا نگاه کنید بچه ها به صورت قرینه داره در میاد. این قسمت رو میبافم، میرم تا به انتها، دوباره برمیگردم و اینجا رو میبافم. خب ببینید بچه ها بافت رو بافتم تا به اینجا رسیدم. خب وقتی که به اینجا میرسم بافت دوباره مثل این قسمت هستش که این پایه وسط هم هست. درست این پایه وسط هست. یه پایه قبلش رو میگیرم، این پایه رو رها میکنم و پایه بعدش رو. خب این ستا رو با هم یکی میکنم. بافت رو توی لوپ‌های پشتی ادامه میدم. بچه این بافت دیگه تکراره. ببینید به صورت تکرار بافت انجام میشه. هر رج اینجا یه دونه کم میشه، این پایه اینجا، این گوشه اینجا هم که به صورت قرینه داره کم میشه. ببینید من تو سایز کوچیک این کار رو بافتم. هر رج که کم میکنم ببینید به صورت قرینه روی هم قرار میگیره و ببینید بافت هر چقدر هم کم بشه همون هستش. من یه زنجیر اینجا میزنم، کار رو برمیگردونم، تو لوپ‌های پشتی باید ببافم. به این ستا که میرسم، ببینید به این ستا که میرسم پایه اول رو میگیرم، پایه بعدی رو نگرفته رها میکنم و پایه بعدی، این ستا رو با هم یکی میکنم. بعد دوباره پایه ها رو میزنم تا به آخر برسم. ببینید این پایه اینجا رو هم میگیرم میبافم، یک زنجیره کار رو برمیگردونم، این زنجیره پایه نبافته، این پایه و پایه بعدی دوتا یکی میشه. دوباره بافت رو میبافم، تا به این آخر برسم.
1 زنجیره کار رو برمیگردونم. دقت کنید دوباره این اول رج رو از اینجا بافت رو شروع میکنم. این سمت بالای رجه که از اول گفتیم به صورت یک نواخت بافته میشه میاد. ببینید بافت رو من الان اینجا هستم، درست؟ به این 3 تا که میرسم پایه اول رو میگیرم، پایه دوم و بافت رو ادامه میدم. رج رو به انتها میرسونم. میام بچه ها بافت میرسه به همین 5 تا دونه. بچه ها نکته که میخوام بگم اینه که ببینید وقتی که بافت به اینجا رسید، خب ببینید من این پایه رو که رها میکنم، این 2 تا پایه رو ببخشید که با هم یکی میکنم. این 2 تا پایه با هم یکی میشه. بعد اینجا 1 2 3 4 و 5 تا. این قسمت میشه 5 تا پایه و دیگه بافت کم نمیشه. زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. ببینید دوباره از اینجا این لپ پایه دوم بافت رو شروع میکنم. 3 4 5. ببینید اینجا یه دونه پایه اضافه دارم. خب این رو میبافم، میشه 6 تا پایه. یه زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. دوباره اینجا از این پایه و این پایه که بزنم بافتم دیگه درست میشه این گوشه. 1 2 3 4 و 5. یکی 2 رج میبافم. اگه تو سایز بزرگ یه رج دیگه میبافم و جا دکمه میزنم. اینجا چون سایز کوچیک من هست اینجا من میخوام جا دکمه رو بزنم. قبل از اون بچه ها ببینید این باف به صورت کاملا قرینه در اومد. نگاه کنید دو طرف. پس دقت کنید تو بافتتون. وقتی که چند رج با حالا توی سایز بزرگ یه رج کافی هستش. اما اینجا من میخوام جا دکمم رو بزنم. یه زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. ببینید دوباره این پایه رو میزنم، پایه بعدیش رو میزنم، 1 زنجیره برای جا دکمه میزنم. اگر بچه ها جا دکمتون بزرگ هستش و قرار جا دکمه 2 تا بخوره، پس اینجا یه دونه پایه بزنید، 2 تا زنجیره، 2 تا پایه رها کنید. اما من چون جا دکمم کوچیک هست یه زنجیره میزنم، یه پایه رها میکنم و این 2 تا پایه اینجا رو هم میبافم. توی رج برگشتم 1 زنجیره میزنم، بافت رو توی پایه اول رها میکنم، دوباره این پایه ها رو میزنم. ببینید به این زنجیره ها هم که میرسم لپ پشتی زنجیره ها رو میزنم. یه زنجیره کار رو برمیگردونم، یه رج دیگه کار رو میبافم و کار رو تموم میکنم. سمت دیگه کار رو من قبلا دکمش رو دوختم. شما هم یه دکمه برای این قسمت بزنید. این نخ رو قیچی میکنیم اینجا و داخل کار محو میکنیم. خب این نخ داخل کار محو میشه. اینجا دکمه زده شده. من این سمت کار رو هم یه دکمه زدم، چون سایزم عروسکی هست دکمه کوچیک انتخاب کردم. ببینید به این صورت اینجا دکمه زده میشه و بافت من تموم میشه. این چون تو سایز کوچیکه بچه خیلی دید نداره برای شما. به این شکل کار ما تموم میشه. خب امیدوارم از بافت این
کار هم لذت برده باشید. آرزوی بهترین ها رو براتون دارم. یا علی مدد، اللهم عجل ولی یک الفرج.